دوستا و قومای گل سلام. ما از شما میخوایم که شما یک چیز را گوگل کنین. شما کستا بله گوگل بورین و کستا بورین توکن که MIT Center of Collective Intelligence. بس امیر توکن که یار امی که مطالعاتی که کده ایخ مطلب یک سنتر دیگه ایخ مسلسل کلوک مطالعات داره. امی که امی قز مطالعات کده امی قز استدیز کده امو کلانترین فایندینگز انزی چیز است. امی نتیجه کلانترین نتیجه تحقیقاتی امزی مرکز کسته چیز است. خب ما مطلب شمار یک از کلانترین فایندینگز شی یا نتیجه مطالعاتی ازی مرکز رکسته ما قد شما مگم. باقیش کسته شما خودون شما کسته سرچ میتنین و این چیز را که ما ریزلت که ما مگم او متعلق ده ازی ویدیو است. این ویدیو کسته بسیار ساده تاپیک داره که مقصد ازی ویدیو کسته معاشره آزره است. یعنی ما دو مختلف معاشره آزره کسته تقابل منم. خب یک سیش کسته که مطلب از لحاظی وسائلی از لحاظی تعلیمی لحاظ کسته ضعیفتر است و از لحاظی وسائل کسته کمزورتر است و دسترسیشی کسته د وسایلم کسته و آبادیش هم کسته بسیار تید است. یک جای کسته آبادیش هم بسیار دنس است، یعنی در یک جای است مرکزیت داره. تعلیم لحاظم کسته بسیار بالا، از لحاظی وسایلم کسته بسیار، از لحاظ ازی که د وسایل دسترسی دارم و ازی که مطلب سپورت حکومتم یک پروتکشن حکومتم بلی سرشسته نداره. لیکن ما تو اونی که یک گروه که یک کامیابتر یک کامیاب نیست. بس امیر کسته مو د عنوانی یک تات اکسپریمنت کسته، یک آزمایشی ذهنی کسته. ایر کسته مو میگری و سوال پرسانی که چرا این ترسته و پیش از اینکه ما او سوال را کنم ما میخوایم کسته نتیجه از این مطالعاتی از این سنتری از این مرکزی MIT را کسته قد شما کسته شیر کنم. منی ازی مگه اگر مثلا کسته تو دو گروه را تقابل شکنی، منی یک گروه کسته مردمایش کسته بسیار کسته ذهانت لیولش کسته بسیار زیاد باشه، یعنی IQ لیولش کسته بسیار بال باشه، مردمایش کسته بسیار منیخ ذهین باشه. و یک گروهش کسته مردمایش کسته او قد از لحاظ ذهانت او قد مطلب ذهین نباشه مقابل از گروهی دیگه. لیکن یک گروهی که مطلب کم ذهانت داره مردمایش، لیکن اگر اینا کسته یک چند خصوصیت داشته باشه، اینا اثری از دیگه گروه کده as a whole as a group کسته ذهانت از نا بالتره، یعنی پرفارمنس از نا بهتر نتایج شو منه. یعنی فیصله‌ای که منه دو گروه هسته. یک گروه هسته که مردمایش که دمنیش هسته تعلیمی لیول چو قصبال نیه دیگه، از لحاظ ذهانت و قصبال نیه. لیکن اگر اونها چند خصوصیت داشته باشه، اون گروه دیگه که مردمایش از لحاظ تعلیمی بالا، از لحاظ وسایل بالا، از لحاظ ریسورسز بالا، از او کده اینا زور میشه. او کدام خصوصیات هستن؟ از تمام کٹه خصوصیات از نظر است که مردمایی که دمنی ازی گروهی که ذهانت چی نسبتاً کمتر است، این گروه اینا سوشل سنسیویتی کست زیادتر اگر باشه. خو سوشل سنسیتیویتی چیز است؟ سوشل سنسیتیویتی ترست که این مردما کست امو ایموشنز یک دیگه خور، جذبات یک دیگه خور کست بفهمه. ام یک دیگه که میگن خو ما کست نمیخوای که مثلا کست یک دیگه ناراض باشه از یک دیگه خو مثلا کست اگر یک کاری مطلب برایش یک کاری خوب کت او دیگه شم منیشی کست عزت و احترام و ریسپیکت و یک مطلب لیاز است، ترست لیول کست منیز نه کست زیاد است. یعنی او چیزایی که تعلقش قد جذبات است. یعنی این گروه کست یک دیگه خور کست کوشش نه که جذبات یک دیگه هرت نشنه. بس اینا همزو خاطر قد یک دیگه همکاری نه. بس همزو خاطر باوجود ازی که ذهانتی از ناکست منبرش ذهانت چی کمه، لیکن از گروپ ذهانت از ناکست بالتره نسبت ازی گروهی دیگه که مردمایش ذهین هستن، از اندیویژوالی مردمایش ذهین هستن، لیکن اینا فیل میشه یا مطابق از دغم شینیه که ایموشنز یک دیگه شره. اما سوشل سنسیتیویتی کست منی از ناکست کمتر هسته. بزیر ما از منی عملی زندگی هم کست شمار نتایج کست شمار مگم. خب مطلب کسته بس تقابل شیر مونی بزور رشنالایز مونی که چری ترسته. خب بس از دل از ناکسته مقصد از مسته که مو یک نتیجه بگیری که یار مو کسته از قوم چرا باز جای کسته ضعیف هسته و چکار میتونی که مطلب ضعفا را دور کنی. اصل بنیادی مقصد از ویدیو است. خب یک ایسته شد نه که مطلب سوشل سنسیتیویتی هر گروه که زیاد باشه، irrespective از او که مطلب IQ شی کم یا زیاد است،
این گروه که است کامیاب تر میشه. اگر تو سوشل سنسیتیویتی تم زیاد باشه، آی کیو ممبرای گروه تم زیاد باشه، خو گفته از نه که است در زبان اردو که است یک مثال داشت که ما مثلا در سر زبان که است در اون چیزی نوعی که چیز مگه خب باشه دیگه، مطلب که است دو برابر حساب کنو که مثلا که است یا در گفته حاضرگی که است مطلب دو شش اما که مطلب تو چی لورو که بازی نمردا که اون دختم دو چیک کنه مطلب یا دو شش که است خب دو شش. خب به هر حال این مطلب که است شد یک سش که است و دویمنش که است امی که مطلب اونا من یک دیخ که گفتگو مونه امر کس که است واریخ ور که است دواریخ که است گپ میزنه دیگه. نال مثلا یک گروه است که آی کیو لیولی ممبرایش مطلب نسبتا تاتر است، خب مردمایش اینتلیجنس لیول چی کمتر است، تعلیمی لیاز که است ضعیفتر هستن. لیکن اگر اونا امی قدر لیاز یک دیگه خورمونه، خیال یک دیگه خورمونه، میل کر کس دواریخ کسته نوبت هر کس کس دواری دادم شه، هر کس دواریخ کسته امو نوبت خو هم گپ خور کسته موگه بشک گپ ازو سنسیبل باشه یا نباشه، بشک گپ ازو کسته چیزا. این گروه کسته نسبت ازو گروه کسته طاقت ور میشه، ازو لیاز کده اینتلیجنس لیول از نه بالتر نسبت ازو گروه که منی ازو کسته صرف یک چند نفر هی کسته گپ میزنه. اکثر مردم کسته اونار گپ زدو یا اونار گپ زدو اشته نمیشه، یا که مثلا کسته یک چند نفر قدر دامیننت هسته که دیگر کسته گپ زدو نمیله. بس این چیز را کسته شما کسته منی محافلی مذهبی کسته مینگرنی نه که مثلا که اگر گو دنا عالمی دین است یا گو چیز است کیو که موگه منی مدرسه می طرز پڑھاو کدو که استاد اگر پڑھاو نه بس تو کسته روی دروش کسته باید گپ نزنه دیگه. صحیح است. پس د یک گروه کی هر کس واری واری ددم شه و هر کس کی گبای خور کسته ددم شه مزنه اکوالیتی است منیزی که مطلب و هر کس د نوبت کسته گپ مزنه ای گروه کسته ذھانت جمعیش کسته بیشتر است. فیصله‌ای که مونه اونا کسته ذهین‌تر است، بهترتر فیصله مونه نسبت از یک گروه دیگه که مردمش اورال تعلیمی لیاز خوبترن، ذھانت چی بالترن، لیکن منیزو کسته صرف چند نفر هی کسته دامیننت است، چند نفر هی کسته صرف گپ مزنه، باقی کسته اجازه دی گپ زدو زیاد کسته دادن میشه. و سیمنه خاصیت کسته پروپورشنی فیمیلز است، یعنی هر گروهی که اجازت میده که زنها هم کسته خاتینو هم کسته مشارکت داشته باشه منی کارهای اجتماعی کسته، هر چقدر که مشارکت زنها زیاد میشه چرا که زنهای خاصیت داره که اونا کسته ایموشنز رو خوب مفهمه و موجودگی خاتینو موجودگی زنا کسته مرتیکو کسته بهتر بیهیوم مونه دیگه. او خو ما مطلب شاید قدچی موز پیش قصه کده باشم که مو یک دنه استاد داشتی و امزال قسم کد که یار مو دا آفیس کار مکدی من آفیس مخالی مرتیکو بود، آفیس فول میله بود، مردم بچه که اومد مویا پرپخ هر کس سیگریت میکشید پایخ کس دبال میکد دوله ټیبل میششت تا که مطلب و آفیس والا کس یک دنه فیمیل هایر نه مگه ایسونه که فیمیل مای دیگر روز که مای تو نکی آفیس ترتیباش چیزاش هر کس ده چیزاش اشته کس منی آفیس سیگریت نمیکشه، امر کس پایخ بلی ټیبل نمیله، فول یک موجودگی یک فیمیل کس فول امو بیهیویر پورا میل زر کس اونجی کس تبدیل منه دیگه. امزو خاطرم کس یکی یک گروهی که مطلب بشک اگر خالی منیش مرتکب باشه بشک اونا لحاظ تعلیمی بال باشه، لحاظ ذھانت کسته چیزا باشن، لیکن یک گروه دیگه که مثلا مشارکت زنار منیش زیادتر است، خاتنور زیادتر هستن، فیصله شعور اجتماعی از ناکسته، عقلی اجتماعی از ناکسته، ذھانتی اجتماعی از ناکسته بیشتر است. خب مطلب ای خو شد مطلب استادیزی چیزا کسته از MIT کسته اینال کسته ما شمور پیش از اینکه یک اسپلین کنم یک مثال دیگه هم کسته از من تاریخ میدم. شما خودشم خبر هستین که ایست ایندیا کمپانی که باعثی ازی شد که اونا کسته بای بله ایندیا قبضه کنه و ایندیا رو پورا کسته کالونایز کنه. حالی ایندیا چی قسکلانه دیگه شما خودون شما اندازه دین که ایو خالی ای ایندیا نیه دیگه که مثلا موجوده ایندیا یا موجوده بهارت است، من ایزو کسته پاکستان بوده، بنگلادیش بوده، اونا کسته سریلانکا و مالدیوز و یعنی علاقه کسته اینا پوریز نا کسته اینا گرفته بودن. خود شما اندازه دین خود علی چی قضا آدم اینا رو گرفته بوده
حالی مثلا کسته شما خبر هستین که خب بریتیش ایست ایندیا کمپانی گرفتد. شما ایران خبر هستین که بریتیش ایست ایندیا کمپانی کسته یک از دادن کمپانیا بوده، مطلب اون چی کسته از more than 10 بوده. لیکن ما خالی شما رو درو گابی بور مو اوریج دارم میگی دادن ایست ایندیان کمپانیز بوده که او ایست ایندیا کمپانیز کسته مختلف ملک‌ها کسته نمای کالونایز کسته من دیگه شما شاید نمایش نده باشین، لیکن ما چند نمایش میگم. خب بریتیش ایست ایندیا کمپانی رو ما گفتی اروپا واسه خاطر زوم نامش مشهور است که برطانیه رو قدر کو کلان کت که یک زمان که نام گفت که سورج گوجه غروب نمونه شما بار بار شندین دیگه دمنی چیزش کسته منی سلطنت چی کسته. خب برطانیه کسته تام کلانترین کامیابترین نزنا بود، لیکن علاوه از او کسته پرتغیز ایست ایندیا کمپانیز کسته، سویدیش ایست ایندیا کمپانیز، استریان کسته ایست ایندیا کمپانیز، پروشین کسته، جنوئس کسته. خب علاوه از کسته دیگه ایست ایندیا کمپانی هم هست، لیکن ما امیر دا یک چند مشهور کسته شمار کسته ما میگم. خب شما نام از ایست ایندیا کمپانیز را شما نام شنیدین. آیا شما تصور میتونین که ایست ایندیا کمپانیز ما خود دادن را گفتم اینا که کشتیای خود که رایی مکد از ملکای خود، آیا شما تبال سوچ کردین که منی ازو کشتی چند نفر بوده دیگه یالی کسته از شروعات مطلب یک نام تو دو دور داره نه، مطلب تو میتون 3 دور کنی بیل مو کسته فیلال 2 دور بگی. یگو دور است که مو کسته گفته میتونی پری کمپانی پیریدز کسته، یعنی او زمانی اولین ترین دور ادوار شی که تبالی کمپانی پورا شکل نگرفته ده، پورا فارم نشده ده، تبال دیولپ نشده ده. مطلب میکی مطلب چندنا سیتا که یک جای کشتن چندنا بازرگانه یک جای کیمشه اونا کسته مردم را هایر نه بزمو مطلب کشتی که جور منن چیزا جورن بزونار کسته سرپرستی حکومت را میگرن، اجازه دامه حکومت میگرن بزی کشتیار کسته رایی منن بزینا که کامیاب مشه استیستی بز استیستی دیگه خود خبری که اینا شکل قانونی میگره و منیز حکومت زیاد شامل میشه و مردم از بعد حساس خریدو یا شیرز خریدو از کسته میشه و مطلب یک کامپلکس مارکیٹ کسته جور میشه، یک کامپلکس چیزا جور میشه که بالکل اونا و کمپانیا کسته بالکل مثل حکومتا و ریاکت میکنه که خود پراپر فوج داشتن، اجازه داشتن که حکومت فارم کنن و منیز کالینیا گورنر جور کنن و خود خبر دیگه حکومت تشکیل بدن بیسیکلی. پری کمپانی پیریدز کسته سایزای کشتی از نکسته ریزه بده. اون اوریج کسته منی کشتیش کسته اون اوریج سایز ریزه سایز کشتیش هم نمیگم کتیش هم نمیگم ما کسته اوریج سایز شده دارم که منی ازو کسته 100 تا 3.5 کرو بده، یعنی 100 نفر تا 3.5 نفر پر کشتی بده و این کشتی ها کسته تانانه مرفته، کشتی ها کسته در صورت قافله مرفته، در صورت کانوایز کسته مرفته، در صورت ووجیز کسته که اینا مرفتن. اینا کسته منی هر کدام از نا کسته چار دانه کشتی شروعاتش کسته اینا تقریبا 3-4 دانه کشتی کسته اینا رای میکرد و ای که مطلب مو درو میگی که 100 تا 3.5 نفر منی زوار کشتی کی بوده. خیلی شما توتال اندازه دین برمو بزینا کسته چیکار میکرد که اور کسته اوورمن میکرد. اوورمن مطلب شسته که از کپاسیتی کشتی کده زیادتر انسان کسته منی زونا برتی میکرد. چرا قدزنا ریم کده چرکی اینا دمیرا کسته منی کشتی نا زیادتر یک ولگزنا ناجور مشته. مورتالیتی ریت یعنی ازی که مطلب کشتی والا که موره منی زو کسته رفتاری شرح مرگ کسته، یعنی یک ولگزنا کسته مورده و کسته 20 تا 30% بوده. یعنی مثلا اگر یک کشتی که کروشی 100 نفر بوده واپسی یا 80 نفر یا 70 نفر واپس زنده میماده. تقریبا 20 تا 30 نفر از نکسته مردن از خاطر ناجوری اسکروی کسته، از خاطر دیسنتریا کسته یا مثلا نمی هیزه ویزه کسته اینا کسته ناجور مشتن و اینا کسته مردن. خب بس دیگه تو خود برمو اولین ترین چیزار که مو بگیری برمو د فول کپاسیتیش بگیری، یعنی مو بگیار پر کشتی کسته 3.5 نفر که مطلب اوور کپاسیتی نه، مطلب از او که مطلب کشتی کپاسیتی داره از او که مطلب تو زیاد است. خب 3.5 نفر بگر 4 دانه کشتی تو بگر همون کسته مثلا کسته چند میشه تقریبا کسته 1400 نفر میشه 1400 نفر دیگه. تو اندازه ده که بلیک سایل 1400 نفر کسته باه. حالی 1400 نفر چیز است در مقابل یک شهر یا در مقابل یک دولت. اورم دولت اندیا و کلان ملک وری کسته که اینا در ساحله از نباید خونا نباید اینا کسته میتونست اینا استیسته که اینا ایتر معدد اینا اندیا را قبضه کنه. لیکن
مقصدی گبزمه چیز است که اگر تو به شخص آبادی از کم بوده، مثلا کسته که اینا که میمادن یا کنیم 1000 نفر میمادن منیزو کشتیا کسته سایز شروعاتش کسته 1200-1300 نفر کسته یا کنیم 1000 نفر که میمادن. چرا که اینا تمامی اینا یک مقصد داشتن، یک گول داشتن، یک زیر یک فرمان بوده، کپتن داشتن، یک استرکچر داشتن، یک ساختار داشتن و زیر یک کماند بودن. امی 1200 نفر یا 1500 نفر از سری لشکر یک شهر کده زورتر بود، از سر یک مملکت کده اینا طاقت چی درو کست زیاد میشه. همونطور که شما وش کردن دیگه، تاریخ ثابت کرده دیگه، ایست انڈیا کمپنی تمامی شهر کدام جایی گرفتن کالونایز کردن، خود دولت تشکیل دادن. خیلی روز که امریکا که قبضه شده یا مثلا استرالیا شده یا کانادا شده یا جنوبی امریکا شده یا اندیا که شده یا منی افریقا که قد چیز شده، خب مینا آورده ایست انڈیا کمپنی امینایی آورده دیگه. شما اندازه دین وقتی که یک طرف کسته یک گروه کی ارگانایز میشه او بیشک تعداد چی 1000 نفر باشه، 1200 نفر باشه، 1000 نفر باشه، یا د لیت پیریود چی خو مطلب شروعات چی بود د اواخری که مطلب اواخر زی دوران او که مطلب یگو 1900 سال که تیر میشه اواخر از ناکسته این ایست انڈیا کمپنی کسته بسیار کلان میشه، بسیار طاقتور میشه. او زمان کسته کشتی از نام کسته سایز کٹا میشه، بسیار کسته ایڈوانس میشه. یعنی دوری اواخری ایست انڈیا کمپنی که مطلب برitish والا کشتی که میورد کپاسیتی هر کشتی کسته از 300 نفر تا 400 نفر بوده و اینا کسته که کانوایز کریم کده در صورت 8 کشتی کسته دیگه وقت ریم کده. مطلبی تر بوده که اینا در منی توتل مطلب اینا منی پورا سیزن کسته بعض اوقات اینا کسته بیله کسته گو 20 تا 50 دنه کشتی ریم کده پر سیزن کسته. لیکن ما دارم گم که یک کانوای که اینا ریم کده 8 دنه کشتی ریم کده اواخر شر ما دارم گم زمان که کمپنی کسته فول کٹش داد و کپاسیتی کشتیا کسته 3.5 تا 400 شد. خو اگر مو بگیاره کپاسیتی کشتی کسته 400 نفر و تو 8 دنه کشتی ری کدی اواخر دوری برitish درو گپ شمیستم خو توتل سایزی توتل منیزو کسته 3200 نفر میشه دیگه. 3200 نگر 3500 نفر. خو 3500 نفر چیز است نه در مقابل یک ملک دیگه، یک ملکی که مردمش در حسابی میلیون ها انسان است. یک طرف میلیون ها انسان است، یک طرف کسته 3000 4000 انتر نفر کسته ماه. لیکن 3000 4000 نفر کسته زور میشه سری میلیون ها کسته و جیش چیز است که اون میلیون ها آدم کسته هر کدام د فکر و روزگار خود خود منی گروهات تقسیم و زیخ تقسیم استن، هر کس خود خود درایز خود خوری. لیکن اینی 3000 نفر زیر یک کماند یک آدم اینا ارگانایزد استن، ساختار دارن، یک مخصوص مقصد دارن و زیر یک فرمان مای، زیر یک کماند مای. وقتی که تو یک مقصد داری، تو زیر یک کماند داری، یک ساختار داری، طرف از تو قد یک همکاری منی، تو کی مایی تو طاقت است تو کس اثری میلینا کده زور. همزه خاطر شاید دیگه ویدیو از مرتوق کداشن ما بار میگم که تعداد زیاد اهم نی است، زور طاقت زیاد اهم نی است. اصل گپ سری ارگانایز بودو است، منظم بودو است، همکاری است. و موضوع امزی ویدیوم کسته چیز است، موضوع امزی ویدیوم کسته همکاری است. خب دوستا کسته ما تاریخ ایست انڈیا کمپنی کسته زیاد نموبرم طرفشم چر که مقصد از منه بود. ما خالی کسته شمار میخواستم یک مثال بدم که مطلب ایست انڈیا کمپنیز که مادت اونا کسته چطور مثلا کسته کامیاب شدن. دیرم شما خودشم خبر هستن که کروز نا کسته تمامیش جنگجو نبودن، خال منیزو کسته یک دن کپتن بوده. قد کپتن کسته اینا همیشه کسته یک دن فیزیشن رایی میکردن. منی قدر کشتی کسته اینا یک دن دکتر، یک دن سرجن، یک دن فیزیشن رایی میکرد. چرا که مردمان آجور میشدن دوران از که اگر گو جای رفت قد گو جای جنگ شد فوجا کسته کشته میشن، زخمی میشن. بس یک گو سرجن ضرورت داره که مثلا کسته اینا را نه صرف دوران سفر کی پیش ناجور میشن، ناجوریار تو چیزا کنی، از سفر بعد که مطلب اگر گو جای جنگ میشه زخمی میشه کسته اونا تو تریت کنی. باز اونا کسته از خود آشپز داشتن، اونا از خود تاجر داشتن. و تاجرها کسته که از بله کشتی که تامشتن و تاجرها هم رفتن تجارت میکرد دیگه. باز اونا هر چیز بوک کیپینگ میکردن. و اینا یک کلانی چیز نه کلرک بودن، تاجر بودن و کوک بودن و دیگه کسته سیلرز بودن و زوبات کسته فوجی بودن که مثلا کسته
که مثلا کسته برای دفاع دیگه باربر بودن اینا که مثلا که سامان لود کو سامان چیزا کنو که در اردو مقولی میگی دیگه تو خنال مثلا بگو کرویز نه کسته خالص فوجی نبوده، مثلا ناس خود خوار مختلف چیزا داشتن، مختلف تایپ انسان کسته منی کرویز و کشتی کسته بوده. به هر حال اونا کسته مقصد از مونی است دیگه. نال کسته ما او چیزی که میخوایم سوال کنم که مطلب ریلیتد از این ویدیو اصل است نه شما شاید که دمزی روزا بله سوشل میدیا که ویدیو رو توغمونین شما ویدیو رو توغمونین از منی ھزارستان که مثلا کسته مردم است کنده کدریه سڑک جور منه، یکو جای مردم دیم جور منه، یکو جای مردم اسکول جور نه، یکو جای مردم مسجد جور نه، یکو جای مردم کسته مارکیٹ کسته جور نه. بیشک مطلب سایز کسته بسیار محدوده دیگه. خودم خبر سڑک که جور نه بیچارگو سڑک امزو علا که بیلا منیش یک گاڑی کسته جگه مشور بغلی کوه کسته و رمزو کچا والا خالی قصد که مطلب سنگار کندنه قد خاکشی یک برابر نه یک جای نه مو قزمونه که مطلب بله کوه کسته بغلی کوه گودنه گاڑی رفته بیتن دیم هم که جور نه خودم چم خبر استین بالکل پریمیتیو دیم جور نه دیگه، بالکل ابتدایی تایپ دیم کسته منیز کسته که جور میشه. خب مردم های دیگه مطلب واسه چی بیلا میکشه. خب مارکیٹ سازی رم که مون خودم چم خبر استین که مطلب خالی مردم ها دیگه منزل جور نه دیگه. تو تر کانسپتی مدرن کانسپتی مارکیٹ نیه دیگه که مطلب شما تو کن خالی مقصد که مطلب یک بلدینگ کٹا است یک چند منزل است بس صحیح دیگه. اسکول هم که جور نه موتر جور نه، مسجد هم که جور نه. خو دیگه مردم خو بیلا بیچارگوز واسش مقصد باشه دیگه. اورم که مردمایی که از منی ھزارستان است دیگه. لیکن امی قصد که مردم همکاری نه که مردم از بیرو فندینگ، مردم از بیرو پیسه جمع منن کم از درون مردم که همکاری نه امونا که مطلب یک امی خودم زی که مطلب تو مردم ارگنایز میشه یک جای کی میشه و کمپین میچلانه و مردم دونیت نه و دونیشنز جمع منن و کارا اجتماعی که شروع نه این خود زی خو بسیار کٹا یک نشانیه دیگه، یک ذھانتی اجتماعی رو نشون میده. پس تو شما خبر هستن که او تو یک استراکچر یک اسکول تو جور کردی که تو صحیح معلم نداشته باشی. خو مردم خو استودنتار تو من یک بیلدینگ پخته که تو بیشنی معلم صحیح که نباشه و استودنتار چیز یاد بگیره دیگه از اونجا. خو این خو یک کٹا گب است دیگه. منیشی تو یک دانه مسجد تو جور کنی منیش یک صحیح عالمی که واقعی کست مردم را ده صحیح را وقتی ما صحیح را مگم مطلب از من نیست خالی نماز دیگه. هر چرا که هر عالم از واسه است که مطلب مردم را نماز بیده و فاتحه بخانه و کسته نکاح بسته کنه و مثلا کسته یک قرار خو هر عالم میتونه، هر عالم دین میتونه. اوی که مرتب مردم را واقعی کسته که مبرنه که مثلا یار خو شما منی انزی علاقه است مسائل شم چیز است وسائل شم چیز است برن طرف حل مسائل و طرف چیزی چطور شما کسته د زور از خودون خود چطور کسته مسائل حل میتونین. خو یک کاری عالم خو یک کلان حصے کاری عالم میه دیگه. خو شما خودشم خبر هستین که منی نماز جمعه که خطبه دادم شو خود دوی حصہ داره دیگه، یک حصہ سیاسی دیگه. خو مطلب چی است که او پارتی ریسپانسیبیلیتی یک عالم دینه که مردم را کسته اقتصادی راهنمایی مونه، سیاسی راهنمایی مونه. इससे जॉब डिस्क्रिप्शन شسته دیگه. مطلب کاری عالم دین خالی نیه که مطلب فاتحه بخوانو، نماز جمعه بخوانو، نماز جمع بخوانو، نکاح بسته کنو، این چیزا خو نیه دیگه. خودشو خبر هستند که یک براد جاب دیسکریپشن داره دیگه. او که مطلب جاب دیسکریپشن خود چقدر ده احسن طریقه مونه دیگه. او دیپند دیگه که مقصد دیگه از مسته که یک مسجد کامیابی یک مسجد بله عالم شسته، کامیابی اسکول بله کوالیتی टीचराय شسته، کوالیتی یک مسجد بله کوالیتی عالم دین شسته دیگه. کوالیتی یک دهات یک ویلیج کسته بله سربرای شسته نه بله قریه‌دار شسته دیگه. عالم این چم کسته بس باوجود هم زو کسته متو منی ھزارستان که مردمایشی بیچارگو صحیح استادا نی هستن. یک امو بیسیک بیلدینگ نی دیگه، یک بیسیک سڑکی پخته کی تو گپ شمیز یک صحیح آبرسانی والا گپ که مطلب مردم یک رنینگ واتر که تو دمنی خانه امور الله کسته تو نداشته باشی، یک آو که دخانی یک بیسیک پلمبینگ کسته دیگه مردم ازو الله محرومه دیگه. بریز نه که همو قصکار که اونامونه که یک دیار بغلی کور میکنه یک جای گفتی از نام یار می کوسته که بلیزی کسته خالی خر رفته میتونه، خالی آدم پیدل رفته میتونه، بغلی بلیزی گاڑی رفته نمیتونه. همو قص که مطلب بغلی کور میکنن
یگم قص کچا قدراجو نے کیا بنی یہ گاڑی رفته میتنه که مطلب یک مریض بوبره بیره یک مطلب گو سودا مودا رزه گو شار بیره بوبره بری مردم کسته مردم خوشحال میشن گو چی قص کټ کار شته مطلب مو کنیکت شته یک دیهات د دیگه دیهات فیزیکلی مطلب کنیکت شده رفت آمد کسته آسان تر شده که ولی یک موتورسیکل رفته میتنه یک گاڑی کسته رفته میتنه مردم بری مردم کسته کټ امپروومنت دیگه یا مثلا یک استراکچری پخته کسته د یک علاقه کسته برای اسکول برای استودنت هایش که جور میشه برای نخ کټه امپروومنت دیگه یا مسجد که پخته میشه برای نخ یک کټه امپروومنت دیگه یا که مثلا منی علاقه شی یک چندن دکانی پخته که جور میشه برای نخ بسیار کټه امپروومنت حساب میشه خو لیکن تون او چیز نشوم ده که یارو مردم باوجود امزو که وسایل شی کم هستن باوجود امزو که محرومیت چی زیاد هستن باوجود امزو که سپورت سیستم ندارن باوجود که آبادیش تید استه باوجود امزو که خواندگی لیولش کم استه مردمش ساده تر استه لیکن باوجود امزونا امو قدر اونا همت مونه امو قدر مطلب ذھانت اجتماعیش هم قدر باله انتلیجنسی کلکتیو انتلیجنس هم قدر زیاد استه که اونا اگر تو تقابل کنی قد مردمای شهری که نال مثلا ما کسته قد مردمای بوری ما قد کابل و قد هرات و قد چیزا نمونه ما قد کوئٹہ منم دینوانی مثال آل شما توقن کوئٹر توق علمدارور توق کو یا ھزارستان توق کنم خانهش اکثر کسته پخته اسکولایشی بلدنگاش تانش پخته تمامیش کسته هایی مطلب کسته کوالیفاید ٹیچرها داره مثلا کسته یال تو دمانی امریکا بیا اکثر ٹیچرها یک زبان گپ میزنه صرف انگریزی گپ میزنه آل منی علمدارور ٹیچرهاش کسته کم سے کم 3 زبان گپ میزنه کم سے کم اردو فارسی کسته انگریزی کم سے کم ما مینیمم رو درو گپ میزنم شاید ٹیچرها باشه 5-6 زبان گپ ده اردو گپ ده فارسی گپ ده انگریزی گپ ده قدزو کسته شاید پشتو کسته مردم کسته گپ ده شاید قدزو کسته گودن فارن لنگویج دیگه هم گپ ده عربی گپ ده مردم است 5-6 زبان کسته گپ زده میتنه خب لیول اسکیلز شر نشو آمده دیگه بس علاوه ازو کسته تعلیمایش هم کسته و یونیورسیتی و کالج کسته پیش پای مردم است دمانی امز یک شهر کسته مدیکل اسکول هم است انجینیرینگ اسکول هم است نورمال کسته زو کمپیوتر ساینس هم تو خوانده میتنی منش کسته هر چیز مطلب یونیورسیتی داره تو کالج داره اسکول لیول اسکولاخ د گلی کسته برای تو اسکول است پرایویت اسکول است سرکاری اسکول است فیڈرل والا بورڈ کسته است خان بورڈ والا کسته تر ملاو شه ای لیول او لیول کسته تایپ کسته تر تایپ ای اسکولز کسته تر ملاو شه خود یک شهری که قدر کلو وسایل داره شهر خود چی ریزه است منیجی ترانسپورت و خوراک و بجلی و گیس و هر چیز کسته تر اویلیبل است اسپیتال و هر چیز کسته اویلیبل است و مردمایش کسته دولت چی بالتره اینکم لیول مردمای اینکم که د کوئٹه است اون نسبت چی بسیار بالا است نسبت د مردمای که د منی هزار جاد است خب بسیار منش دیفرنس بسیار بالا لیول کوالیتی لایف لیول اکسپکتیشن مردم زندگی کسته لایف استایل مردم بسیار بالا است د منی کوئٹه کسته هم از لحاظ تعلیمی بالا هم از لحاظ وسایل بالا هستن هم شخصی فامیلیا کسته وسایلش زیاد آمدنیش زیاد است لایف استایلش زیاد بالتر هم کسته از لحاظ اجتماعی کسته هم اکسس د وسایل دارن هم حکومت شي دارن هم تمام باوجود از تمام وسایل کسته شما د منی کوئٹه شما توغمنی مردم کسته ریزه مسائل خور حل نمیتن ریزه مسائل دینوان مثال ماشمور میدم مثلے گیس نه مثلا کسته دمزیر رو داشت مو کسته میگن مثلے گیس است بیچارگو خاتونو کسته از یخی چیزا پرومشه خاص طور پر کم ضعیف عمر خاتونو یک فیک فیملی که مطلب تو یک ضعیف آدم داره یک باکول داره آجایی داره منی خو باکول آجای طبی خیر نداره دیگه من انواع و اقسام ناجوریا دارن یا که مطلب تو طفل داره ریزه نو پیدا داره خو نو پیدا اونا طبی یخی گرمیر خو نداره دیگه خو مونا کسته مجبور میشه مورند دفتر گیس کسته احتجاج نن جلوس چیزا کسته مونن و همینطور کسته مسئله آو همینطور کسته مسئله بجلی کسته
شما توخ باوجود امزی تمام ازی که مردمایشی خواننده از لحاظ ذھانت آی کیو لیول اگر شما منی کوئٹہ توخ کنین ایوریج آی کیو مردم بسیار بالا است نسبت به مردمایی که دمانی هزار جاد است. چرا که مردماش چند زیبان کپ میزنه، مردماش کست اکسپوژر کلو داره، دانوا اقسامی چیزا کست تعلیمی لیاز کست مردماش بسیار بالا، لیولی چیزیش کست بسیار مردما کست بالا، معیاری زندگیش کست از هر لحاظ که تو توخ کنی. لیکن شما میگن که اجتماعی انتلیجنس شی نیه، یعنی ریزه مسائل خور کست حل نمیتنن درو. چرا حل نمیتنه؟ سوال اینجاست. خال مثلا کست تو یار مسئله گیس داره، آلش کی مردماش شیشته خوب گیارو حکومت درو نمیته دیگه. شما بار مورین برای بازی دو مطلب یا گفته ور گیس شم کم پریشر شی بهتر میشه، یا گفته بعد واپس مقسم شو واپس خاطینو ده احتجاج جلوس او یک روز دو روز ور یاوشم کم سهشت واپس او خراب میشه، یک دو روز بجلی کم میشه واپس بجلی کست شمرم لاون. خب باید علاوه از بگیار حکومت خونه منترم. خب مردماش طور مسئله حل کنه. برای امزی کی مردماش شیشته یک جای کی شیشته کی کست مطلب دماغش چیزا کده، یا کی مطلب بچای اسکول کست ارگنایز شده، یک سمینار شده، یک کانفرنس شده، بچای اسکول کست آوردن بورن همین تک شما یک ساینس اگزیبیشن. در نظر شما سولوشن چیز است؟ یک اندیویدوال خانواده برای خود چطور کنه؟ آلترناتیو هیتینگ سیستمی خانه چطور است؟ چطور آلترناتیو کست جور کنه؟ چطور نظام کست تو جور نه که کلین باشه، ارزان باشه، آلترناتیو ده گیس باشه، یک بیکاپ سیستم تو داشته باشه که گیس که نبود تو آلترناتیو خود یک بیکاپ خود داشته باشه. اگر فرض مثال بجلی کی رفت توی آلترناتیو یک بجلی خود داشته باشه. پس برای زو سولوشن چیز است؟ بچای کالج کی شته، بچای یونیورسیتی شندن، یا امی خودونی مردمان کمیونیتی خمنیخ شیشتن سوچ کردن خو آلترناتیو چیز است یار مو چیز سولوشن است. سولوشن خسته نه آلترناتیو خو یک بلوک سولوشن است. آیا مردمان کس رفتن این ریسورسز جور کردن پیدا کردن یا آلترناتیو سولوشن برای زی شیشتن؟ نه، تمامی کس خالی مگر مو بور احتجاج کنی خالی مطلب گیس والا کس خالی حکومت بای مسئله از مور حل کنه. خب پرایویت کمپنیاں دے کجائے یا پرایویت ادارہ کجائے یا انڈیویژولز کجائے یا گروہا کجائے منی گروہا کی مگم مطلب منی زی این جی اوز مائے منی زو کستا امام بارام مائے منی زو کستا چندہا مائے منی زو کستا سیاسی ادارام کستا مائے تمامی از مو کستا صرف یعنی مطلب شما خودون چم بشنن ما مطلب مقصد منی که ما تنقید کنم یعنی مطلب شما خود چم خبر استین سیاسی گروه‌های از موکسته ناکامیشی کلانترین وجهش از خاطر ازیسته که اونا در صورت تحریک نیه نه اونا کسته صرف مقصدی از نا کسته یک مقصد داره یار مو د انتخابات یک دو دن آدم خور کسته مو د اسمبلی رای کنی یا د دوران الیکشن نی لور والا یونین کونسل والا مو چندنر کسته چیزا جور کنی کانسلر کسته جور کنی بلدیاتی یا د بلدیاتی انتخابات یا که مثلا مو د پارلمانی انتخابات کسته شرکت کنی. خب بس اون ای که مطلب یک مقصد یک سیاسی گروه که میشه ما یک رم گم تمامی از گروه شد تو یک بلوک از نه سیزنالی کسته پیدا میشه نه سیزنال دی. پس وقتی که مطلب یک محدود تو گول که داره مقصد که تو داره بس تو کسته حلم نمیتنه نه مسائل حلم نمیتنه. الان که سیاست کی مثلا نال ما دیگه جای زیاد اکسپوژر ندارم نال منی امریکا کسته سیاست دینوانی تحریک است دینوان تحریک است دینوان یک موومنت است چای که مثلا کسته تو دموکراتیک پارتی رو بگیری یا فر مثال تو چی کسته دیگه گروهی کنزرواتیو را کسته تو گپشر کسته بگیر اردو طرف را کی مطلب تو کسته تو غمنی اینا کسته خود یک چند معاشرتی مسائل دارن منی اینا خود تینک تینکس دارن اینا کسته کدومش کسته یار مو بلی حکومت مادی مو نین کارار نی مو برای اقتصادی انترمونی مو کسته برای سوشل موبیلیتی انترمونی مو منی میدان تعلیم انترمونی مو منی انرژی انترمونی مو برای رودز کسته انتر پلانینگ داره مو برای صحت انتر پلانینگ داره برای هر ایسه مو برای فرهنگ برای چیزا کسته انتر مو داره برای خارجه پالیسی کسته مو انتر داره برای هر حصی سیکشن برای دفاع انتر مو داره برای هر سیکشن چه اردو گروه کسته از فول بیسیک لیول اینا دیسکشن ها موشه منیش چیزا جور موشه پورا پالیسی ها کسته جور موشن مردم ها کسته تربیت میدن لیدرشپ خود تربیت میدن
چای که اونا منی حکومت هستن یا منی حکومت نی، کار کدرین امزو خاطر خو موومنت دیگه مسلسل. امزو خاطر خو سیاست بسیار شدته. چای که در صورت شهرم که ما برای هر شهر پروگرام داره، برای هر شهر، برای هر صوبه پروگرام داره. خونجی صوبه استیت میگه، برای هر کانتی دارن، برای هر استیت دارن. بس د فدرال حکومت هم کسته، در صورت ملکی هم کسته. خب مو سیاسی گروه های از موم کسته نه که منال مستن خود تو خود یک برای قومی مسائل خو برای آزره کسته. خب از اگر تو در صورت یک موومنت که تو هسته که تو میگار ما برای زبان خین ترمون، ما برای فرهنگ خین ترمون، مو برای اقتصادی مردم خین ترمون، مو برای نوجوانای کسته مو این ترمونی، مو کسته برای ماحول خین ترمونی این پروگرام داره. چای حکومت مو قبل حکومت هم نبودی، بغیر حکومت مو کسته د زور مردم کسته، د فند ریزینگ مردم کسته، مردم خور کسته برای زی چیزا میری، برای تعلیم خین ترمونی، منی میدان تعلیم خین ترمونی، مو برای رود خین ترمونی، برای آبادی فیوچر کسته. تو بیش نیار چی دموگرافیک کسته چینج ما یک کټک کنسرن ازره خود دموگرافیک چینج نه که خامتب خانه گران میشه، انفلیشن است، گرانی زیاد شده، تنخواه مردم کسته زیاد بال نرفته، پس یک بلوک نوجوانا درو عرصی نمیتنه. پس این خود دموگرافیک چینج دیگه. تو که عرصی نتنستی خب پاپولیشن تو دیکلاین نه دیگه، تعداد ریت باکولا زیاد میشه، ریت نوجوانا کم میشه، بازی بردنی تمام ازی باکولا ده بلی نوجوانا میشه، باز نوجوانا یک کرتا عرصی نمیتنه، یک کرتا دیلی میشه. باز از هر طرف کسته بازو چکار بشه که آبادی تو تام اپرا، آبادی تو شرش تام اپرا، آبادی تو کمزور میشه، آبادی تو ضعیف میشه. پس تو یک دموگرافیک چینج هم خود تو لانگ ترم خیلی چیزارم کسته. تو باید بیشتر سوچ کنی یار که مو درو کدام طرف رही. گرد از مطلب سیاسی حالات که چینج میشه مو بریزو کسته چیکار کردنی، کلچرلی والا مو چیکار کرد، تعلیمی میدان چیکار کنی، اقتصاد مو چیکار میشه، دموگرافیک چینج کسته مو چیکار کنی، فیزیکال ماحول کسته مو چیکار کنی، برای نوجواناش طور کاروبار جور کنی. خو هر قوم کسته مقصد است که تو اکسپند کردنی، کلان کردنی، رول خور کټ کردنی. منی پاکستان دیگه تو صرف ده دی کوئٹه خونی دیگه تو پاکستانی، تو باید د لیول پاکستان کسته کار کنی. بیشک آبادی کم باشه، آبادی ازرخ بسیار، اگر 5 لک نباش ما 2.5 لک آبادی بسیار کټه آبادیه. منی لیول پاکستان بسیار کټه کار، بسیار کټه رول میتنه کار در هر لیول چی تو بگی، از لحاظ اقتصادی بگی، از لحاظ فرهنگی بگی، منی میدان تعلیم بگی، منی میدان سیاست بگی، منی هر میدان کی تو بگی قدمزی کم آبادی کسته بسیار کټه رول ادا میتنه. شرطی که مطلب اونا کسته ارگنایز باشه، شرطی است که سیاسی گروه ازمو چای که مذهبیه، چای که مطلب قومی نعره دارن، چای که سوشلیست نعره دارن، هر نعره دارن، نعرهش مکار نداری. لیکن اگر تو وسایلی برای مردمای کسته اگر مقصد است که یار مردمای ازمو یک جای بوره اور تو میتنی، شرطی است که تو در صورت تحریک کنی. خب چرا مثلا کسته کوئٹه درو ضعیف است، چرا درو ناکام است؟ او مین سوال من چرا که منی ھزارستان مردما تا هنوز منی دهات است. وقتی که تو در منی دهات که استی اکثر مردما یک دیگه خور میشناسه. زندگی دهاتی که است یک اوتر زندگی است که تو امروز تو قد از ما کار نیماس با خستو کار نیمونی زندگی از ھزارستان که است آشار کټګه به دیگه یک زمانی که مطلب سیزن ما که یار تو سیزنی درو کدوه یا قلبه کدوه یا فرض مثال هر چیزی که مطلب آدم سورس کار میشه اون آشار نه پوره دیهات کسته ما امروز تو بریز ما اشار نیست با ما کسته قدس تو اشار امروز تو گوز مر کرای نه صبح ما گوز تور کرای نه ما امزوال است. خو امروز تو فامیلیز مر خیالش ملو فامیلیز تو کسته خیالش ملی تمامیش کسته یک دیگه زیاترش کسته در رشته داری هستن، یک دیگه کسته یک دیگه میشناسه. پس امزو خاطر کسته منی دیهاتا باوجود اینجا که مردم تعلیمش کمه، خواندگیش کمه، وسائلش کمه، لیکن سوشل سنسیتیویتیش کست زیاده. امزو خاطر ذھانت اجتماعی از نکده بالتر از سر مردمان شهری کده. چر بال است چر که اونا که منی خشیشت هر کس موقع میده که گب ده اما هر کس ده جای خو توم دهقانم اما هر کس موقع ملام شما هر کس کست گب خور میزنه گفتگوی خو مونن جدین دیگه مردمای دیهات کست فور دور لانگ کنورسیشن ها کست دارن و منی ایزو کست مشارکت خاطو بسیار زیاده بسیار. ان شما می ھزارستان که میال نم مردمان درو سړک جوړنه وش نه گسیش خاتونوشم قد گنتی ویلچه کست زدری کندریه.
خب تو منی زمینداری خاتونو است، خاتونو دراو منه، خاتونو قلبا منه، خاتونو مالداری نه، شیر بش منن، قالین مبافن، گلیم مبافن که انواع هر کار خاتون مرتکیش کستن تر فول تقریبا برابر کست منیش کار منی مشارکت لیول خاتون کست منیش بسیار بالاست. مردما چانسی گفتگو زیادتر است، قدیدی خمیش نگوای دی گوش نه دردی دیل میتن کنورسیشن مردماش همکاری نه او خبره که یار اگر ما امروز امزو خاطر مردما ترست لیول از نکست بسیار منیش کست بالاست. وقتی که تو منیش شهر مایی ال کوئٹہ شروعاتش بودا مضبوط بودن، انت که منی دهات بودن تر حاضر گو منیخ مضبوط بودن، لیکن اوور تایم تو خودشون خبر هستن که مهاجرت کلوم شنه سیل مهاجرت کلوم آده منی کوئٹہ نو مردما ماده نو مردما که مای نو مردما مای و یک بلوک مردما کسته کی کوچ کدن یال کسته تو منی گلی کی تو همسایه خبر نی کی د پالویزم کیه د زو پالویم کیه د تینه گلی کیه د زو تینه تر گلی کیه بزمزو خاطر کسته امو اجتماعیت کی منی آزر بودگا اونو کسته میدشته منی کوئٹہ کسته یعنی مردما کسته همسایه تو زیادتر نمیشناسی مالا والا خور گلی والا کسته زیادتر کسته نمیشناسه مردما و همزو خاطر کسته مردما دغمش نیه مرکز ذاتی اندیویژوالیزم منی مردما کسته زیادت اندیویژوالیزم خوبه یک لحاظ لیکن اندیویژوالیزم و تنفیل بشه که مردما کسته اجتماعیت نداشته باشه منی کسته پس همزو خاطر کسته اجتماعی منت مردما ارگنایز شدو برای مردما کسته سخت شده یک مطلب ملا والا پوریش یک جای کیم شد گا که مردما یک عرسیم شد پوری مردما کسته یک فاتحه شد پوری مردما کسته دمونی من یک ریزه مسائل گلی پوری مردما کسته منش مشارکت داشت حالی سخته که تو گلی والا جمع کنی یا تم ملا والا کسته تو جمع کنی یه خب بسیار سخته که تو پوری آزرار جمع کنی وقتی که یک گلی جمع کدوش سخت میشه یک محله رو مردمای جمع کدوش سخت میشه یه خب بسیار سخت میشه که یار تو یک شهر و مثال عملی شما در کجا وش منین در روز عاشورا وش منین شما وش که مردمای که روز عاشورا امی عاشورا که مردم من اختیار شده میال خود دوش یک کانفرانس ده امی عاشورا که تیر شده استان کټه جنجال چیز که منی جلوسات بسیار کټه گیب یعنی روزی عاشورا که روزی عبادت مردم حساب من روز یک مقدس روز است و مردم برای امام حسین کسته برو بدم شه دستها کسته من یک دیگه اخترام همکاری نمونه تو خود اندازه دی خیلی مطلب چیز نشون میده که IQ اجتماعی IQ لیولش بسیار تا مطلب تو چطور مردم مفهمی که یک گروه کسته IQ اجتماعیش کسته ذھانت اجتماعیش بسیار تاسته تو کن که مردماش همکاری نکن یک جایی که مردماش کی گپ ده یک جیغ کده گپ ده مردماش کوش نیک دیخ تان شو بده مردمار موقع نده که تو گپ ده بیش تو چیز مفهمی بیشی شین آزرگو روش کرده دیگه یا که ما مطلب ده پیش چیم از خود خوش کدم که یک اجتماعی مطلب خدا دور کنه و روزار مستن کسته در پتکلی چوک بله سوزکی کسته که فایرینگ شده یک از اولین ترین واقعات کسته آزرگو که جلوس بدر کرده از بروری جلوس رفت ده پیشی چیزه کسته سیویل اسپیتال کسته روی دریزی خدا بیامرزه سردار سادات آمد استاده شد بله چیزه کسته مایک گرفت که مستن کسته که گپ ده یعنی بچه که منی جلوس بود این ریزه بچه نوجوان این مادری توره این خواره توره این چیزی تور کسته یعنی مطلب یک سردار قوم نه مثلا کسته یک بزرگ قوم خب مثلا کسته یک عام آدم بال شد گفت یارگ مای چیزه منم دیگه این چندن نوجوان بچه کسته سپس پشت نه خوار نه که نه مادر سردار سادات بیچاره کسته تاشت بالت رفت هر کارمون کن دیگه زواد شماوش کن که بازار در دادش دیگه گاڑیار در دادن روی دریز مو دیگه بازار در دادش شد گاڑیار در دادش قدوانا چسبید خودشم خبر دیگه بعد قصیش من میخوایم کنم شما تمامش میکست خبر است نه دیگه این چیز نشون دی IQ لیول تو نشون میده نه اجتماعی ذھانت تای نه اجتماعی ذھانت تای و کی کلانی قوم کسته تو ایکو بابی شرکتی دوز دی خرافت بس پشت که در بدریا که شد رزلت خوشموش کردن دیگه نتایج خوشموش کردن منیزو فایده قوم نبود نه قوم نقصان کرده زر لیاس کست نقصان یک قوم شد چرا که اجتماعی ذھانت مردم کست کم پس
امیم روزا کست شما در احتجاج کی دمانه ایرانیا کستمونه امی دو گروه کی یک درش کست خلق مجاهدین خلق موقع دیگه طرفش کست شاه پرسته است امی ناروش کده نش طور یک دیگه خور کسته یک باکول اید نموگه که یک ریش سفیده یا باکوله یا چیز است قد دنده یک دیگه خور کسته زدر یک دیگه خور کسته ده منی ملکا انگریزا کسته خوش تیم که یک منی روڈ منی چیز برای احتجاج اینا منی یک دیگه خیتر نکرد صبح دیست از نه حکومت باید که زور ندارند منی ملکی بیگانه انکی اینجا اگر تو گو کسره دیست ده او سالتی سابم شد تو ده جیل موری اگر اینا ده اینجی تر دگیر از نه حکومت باید شاید اینا مردمان دایش رنگه دایش وری علال کنی امر انت در بیدن تر که مونن دیگه خو نشون میده که مطلب ذهانت اجتماعی نه بسیار کمه خو این ایرانیا کست دیگر آدم حساب نمونه اینا که دین جگه شده اینا مو فرهنگ دیگه مگه من ایران ختمه دیگه مطلب مو بار فرهنگ ترین مردمی دیگه لیکن تو خوب باوجود از که من نمیگم خانیندنیه منیش خانیندار مردم آیا منیش خوب صحیح از لحاظ تعلیمی لحاظ بالا لیکن وقتی که تو اجتماعی ذهانت تو وقتی که تو گفتگوی سالم نتونستی نه برداشت نتونستی سوشل سنسیتیویتی نداشتی که یار طرف یک آدم تو خود یار هم یک آدم رنگش پریده یا سوخته یا چیزه خود تو خود د مددش که نری ایموشنز یک دیگه که تو خیالش اشته نتنی پس ذهانت لیول تو انتر اجتماعی ذهانت انتر ما بز اون معاشره کست تیت میشه ذهانت هی اجتماعی کست بسیار لازم است اگر میخواین مثال شوش کنین شما کست ایران را امروز کست مثال شروش منین شما کست پاکستان کست مثال شوش نه ما یار منی امزی امریکا مردمان کی یقین کو مردمانش که قدر بی لیاز والا گپ میزنه یعنی مردمانش کست نه خود زیاد لیازی ادب و لیازی چیزر نمونه تو قد مردمانش که بیشی گپ دی یعنی نموگه یار که مثلا تو یک در صورت اجتماعی ما خبر نیم شما اکسپیرینس دارین یا ندارین که گو جایی که مردمان که یک جایی که موشن که گفتگوی که مونن عالمانی یک سیاه یک سفیده یک زرد یک کست سرخ است یک کست ریزه یک کته یک چاق یک لاغر یک یک ملک آماده یک ملک آماده یک ملک آماده یک دیگری داره یک دیگری داره یک دیگری داره مختلف تایپ مردمان که میشنه یک آدم که بالمش که گپ میزنه اردگانم گار تو بیش تو سیاهی بیش تو از ترد ورلد کنتری آماده بیش تو تعلیم تو کم است بیش تو چیز مفهمی مردم گوش نه یار میگم یک نو پرسپکتیو شاید داشته باشه میشنه تو غور گوش نه انزیلی از ما انگلیسی کست بسیار تو قدم نه ممکن نمیگه وسعت قلب داره واقعا یعنی حوصله گوش کدور کست داره اما سوشل سنسیتیویتیش بسیار زور کی دید یار تو یک اکسنت داره یا از مگو ملک بیگانه ماده یا از گوش ماده اینترستم تو استوری بگی گوش نه خواهش است که تو استوری خور بگی پرسپکتیو است گوش نه خود ملک از موچ کار میشه اگر چی بعض اوقات بعض گبایست تو قارش ما نه قد تو روی تو نموگه تو رو انکاریج نه که تو گپ خور بگی اپینین خور بگی میخوای یک نو پرسپکتیو کست گوش کن اینی چیز مریض مونی اگر مو د جای امریکا باشی امریکای کس رنگیز مو ترل ورک ملکا باش اونا در ماده باش مونار خو لاگی گبز دو بیل اونا ته گبز دور چیز مو شاید د گلی گشتو نه از خانه سر برو در کدو نه دیگه اینی کستا فرهنگی فرق نه امزو خاطر کستا باوجود انزی کی فامیلی از نام میدشته باوجود امزو که مطلب از لحاظ اجتماعی چیزای از نکسته میدشته لیکن ذهانت اجتماعی شی چرکی مردمانش اینی چیزای کستا بسیار تومونه حساسیت دارن سوشل سنسیتیویتیش مردمانش کستا بسیار نسبت د مردم از مو کستا بسیار اینی یک فرهنگی مسئله است منی از مو که نه مثلا مو منی دهات که بودی خوب بودی اینی چیز بوده اینال که مو منی شهر که ماده اینی نه چیزا کستا بین رفته دیگه نال اور تو حل چی چیز است برای حل چی کسته حل از این چیز است ما کسته میخوایم که شما کسته بگیم ما امیر دینوان یک سوال میلم یک اوپن اندید والا کسته میخوایم ختم کنیم ما میخوایم شما سوچ کن درباره امزی کسته شما سوچ کن در نظر شما چی کارا میتنشونه که منی حاضر مردم شکسته منش که شهری شدن
که می اسکیل که داشتن، امو ذهانت اجتماعی که داشتن که درو کم شده، همین ذهانت اجتماعی خیلی کسته دوباره زیاد کنه، هم سوشال سنسیتیویتی چطور زیاد کنه، امی که برداشت، امی که کیوریاسیتی منی مردم آواش که هر کس بیل که گب خورده، هر کس دنو بد خوب بگه، یا امی که مثلا مشارکت زنا زیادتر باشه منی کارهای اجتماعی، امینا رو چی راه حل داره و آیش قضیه گرینین اگر دیسگری منین چرا دیسگری شما از خود دلیل دارین، ما میخوایم دلیلای شما رو کسته گوش کنیم. خود دوستا اگر روزتیم تو اون روزشم خوش، اگر شاوتیم تو اون شاوشم خوش. جان تشکر.